همیهنان عزیزم، آنچه امروز از زبان زنان ایرانی به گوش جهان میرسد طنین فریاد همه مردم ایران است که با مرگ مهسا امینی به دست سرکوبگران آزادی و برابری به اوج رسیده و همه آنچه را که در گریز از اختناق و برگذشتن از تنگناهای اجتماعی و فروپاشی حصارهای سیاسی بر ایران و مردم ایران و فرهنگ ایران می‌گذرد به گوش جهانیان می‌رسانند و نام همیشه زنده جان باختگان راه آزادی و پدران و مادرانی را که به سوگ این نوجوانان نشسته‌اند به برگ‌های تاریخ می‌سپارند. امروز زنان و مردان ایرانی استوار و مصمم و آگاه برای دستیابی به آزادی چه بسا به بهای زندگیشان به پا خاسته‌اند. بر ماست که در رسایی هرچه بیشتر صدای این جویندگان آزادی بکوشیم و دوش به دوش همه ایرانیان تا تحقق کامل این اهداف گام برداریم و از پا ننشینیم. زن، زندگی، آزادی، به امید پیروزی نور بر تاریکی.